جوانان سعادتمند کشور، فرزندان عزیز، به همه شما روز جوانان تاجیکستان را صمیمانه تبریک میگویم. این جشن را همچنین به همه جوانانی که در خارج کشور تحصیل و کار میکنند تبریک می نمایم. امسال ما روز جوانان را در سال برای مردم شریف تاجیکستان تاریخی، یعنی 35 سالگی استقلال دولتی کشورمان جشن میگیریم. واقعا استقلال و آزادی ارزش‌های مقدس‌ترین و مهمترین و نعمتی بهترین برای هر یک فرد وطن دوست کشور، مخصوصاً برای نورسان و جوانان می باشد. در تاریخ 35 سال صاحب استقلالی و دولتداری نوین تاجیکان، جوانان همچون نیروی تشبثکار و پیشبرنده جامعه نقش بسا مؤثر بازیدند. با افتخار ابراز می نمایم که جوانان کشور همچون قشر فعال جامعه در تطبیق سیاست دولت، رشد اقتصادی ملی، پیشرفت علم و معارف، فرهنگ و تکنولوژی‌های معاصر اشتراک فعال دارند. آنها در افزون گردانیدن دستاوردهای استقلال دولتی، حفظ مرز و بوم کشور، امنیت جامعه و دولت، تحکیم صلح و ثبات و پیشرفت اقتصادی و اجتماعی مملکت سهمی ارزشمند گذاشته ایستادند. یعنی امروز در مملکت ساحه نیست که جوانان ما در آن اشتراک فعال نداشته باشند. دولت و حکومت مملکت هنوز از ساحه‌های نخستین صاحب استقلالی برای فراهم آوردن شرایط مساعد تحصیل، کسب آموزی، ورزش، صاحبکاری، یعنی به خاطر موقع شایسته پیدا نمودن جوانان در جامعه تدبیرهای زیاد را عملی نموده ایستاده است. در نوبت اول برای پیشبرد موفقانه سیاست دولتی جوانان زمینه ضروری و مناسب معیاری حقوقی فراهم آورده شد. از جمله برای نورسان و جوانان زینه به زینه تمام شرایط دانش آموزی و از خودکنی کسب و هنر مهیا کرده شد و این روند با مرام ادامه دارد. زیرا یکی از راه‌های پیشرفت و ترقیات کشور تربیت نسل جوان با سواد و صاحب کسب می باشد. قابل ذکر است که در 35 سال صاحب استقلالی قریب 1 میلیون نفر جوانان ما مؤسسه‌های تحصیلات عالی کشور و 140,000 نفر مکتب‌های عالی خارجی را ختم کرده صاحب کسب و هنر گردیدند.
ولی تاکید می نمایم که با در نظر داشتی سرعت رشد علم و تکنیکا و طلبات زمانه، این حالا هم قانع کننده نیست. در چنین شرایط آموزش علم و دانش‌های معاصر از جمله ذهن صنعی، اقتصاد رقمی، تکنولوژی‌های اطلاعاتی، خدمت‌رسانی‌های الکترونیک، برنامه‌سازی، انرژتیکای نو و صاحبکاری اینواتسیونی برای جوانان اهمیت اولین درجه دارد. جوانان باید دانند که رشد استوار اجتماعی و اقتصادی کشور از سطح پیشرفت علم و تکنیکا و جاری نمودن تکنولوژی‌های پیشرفته وابستگی مستقیم دارد. بنابراین جوانان را ضرور است که در این مرحله با اراده مستحکم به فعالیت ثمره بخش علمی و تحقیقاتی و ایجادکاری و نوآوری مشغول شوند. همزمان با این در خاطر باید داشت که آموختن زبانهای خارجی و توسعه جهانبینی علمی برای جوانان امکانیت‌های وسیع تحصیل، کار و همکاری را در سطح بین المللی فراهم می‌سازد. کسب آموزی و صاحب شدن به هنرهای زمانوی عامل مهمی تأمین نمودن زندگی شایسته و رسیدن به سطح رقابتناکی اقتصادی می باشد که جوانان ما در این سمت نیز باید هرچی بیشتر تلاش نمایند. جوانان همچنین باید با تفکر سالم و حس بلند مسئولیت به ظاهرات خرابی آور و تأثیر اندیشه های افراطی مقاومت نمایند. زیرا در جهان پرحوادث کنونی تنها دولت‌های پایدار و در مقابل تهدید و خطرهای امروز استوار میمانند که مردمشان و مخصوصا جوانان آنها وطن دوست و آگاه، باسواد و دانشمند، صاحب کسب و صاحب هنر، اختراعکار و نوآور و سرجم و متحد باشند. فرزندان عزیز، میخواهم یک نکته بسیار مهم را تاکید نمایم که شما آن را باید همیشه در خاطر داشته باشید. ما تاجیکان ملت آریایی نژاد صاحب تاریخی بیش از 6000 ساله و فرهنگی و تمدن ساز هستیم. ما شاه اثری علامه باباجان غفورов تاجیکان و شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی را محض با همین مقصد چاپ و رایگان تقسیم کردیم که مردم و مخصوصاً نورسان و جوانان از تاریخ گذشته خود، یعنی از ریشه خویش، از عنعنه‌های وطن دوستی و وطنداری خود آگاه باشند، از آنها افتخار نمایند و به خاطر حفظ کردن و
تحکیم بخشیدن آنها تلاش نمایند. خصوصا در شرایط جهانی شوی و تأثیر منفی فرهنگ و سنت‌های بیگانه، شما باید ارزش‌های بنیادی ملی، تاریخ، زبان، فرهنگ، رسم و آیین‌ها و سنت و عنعنه‌های ملت باستانی تاجیک را آموزید، دانید و برای حفظ کردن و گسترش دادن آنها تلاش نمایید. مهمتر از همه به قدر نعمت بی‌بهای ملت و دولت استقلال و آزادی رسید و تمام نیروی خود را برای حمایه و تحکیم آن روانه سازید. چون که محض همین نعمت بی‌بها است که ما را در عرصه جهان می شناسند و احترام می نمایند و به تمدن قدیمه امان ارج می گذارند. ما نورسان و جوانان امروزه را بیهوده منبع تشبس‌های عظیم، سازندگان فردای آباد تاجیکستان صاحب استقلال و قوه پیشبرنده جامعه نگفته ایم. زیرا آینده درخشان دولت و ملت تنها در دست شما نورسان و جوانان با ننگ و ناموس، خودآگاه و خودشناس و دارای تفکر معاصر است. ما به جوانان خود، یعنی نسل زمان استقلال، حس بلند ملی و احساس گرم وطن دوستی آنها اعتماد کامل داریم و در پیشرفت تاجیکستان از همه بیشتر با آنها تکیه میکنیم. باور داریم که جوانان ما برای استقبال سزاوار جشن مقدس و بزرگ ملی امان 35 سالگی استقلال دولت سهمی ارزشمند و نظررس خود را میگذارند. جوانان عزیز، من به شما مراجعت کرده بار دیگر تاکید می نمایم که استقلال و آزادی را همچون مقدسترین و عزیزترین نعمت برای ملت آزادیخواه و صلح‌پرور تاجیک حمایه کنید. این وطن بیشناسا را صدقاً دوست دارید. آن را چون سرزمین اجدادیمان برای نسل‌های آینده ملت کهن‌بنیاد تاجیک حفظ نمایید. در هیچ حالت به وطن مادر و ملت خود خیانت نکنید. در شرایط بسیار حساس و مرکب جهان امروزه سیمای معنوی ملت باستانی تاجیک را حمایه کنید. نمونه اخلاق حمیده انسانی، آداب معاشرت، حس بلند ملی، وطن دوستی و وطن پرستی و خودشناسی و خودآگاهی باشید. احترام پدر و مادر و کلانسالان را بجا آورید و آداب و رسم و آیین‌های نیک ملی را رعایت نمایید. زبان مادری را پاکیزه نگاه دارید، زیرا
زبان ما یکی از قدیمترین و زیباترین زبانهای دنیا به حساب می رود و این زبان شیرین و شیوا هستی ملت باستانی تاجیک است. شما که در فضای وحدت و ثبات و رشد کشور آزادمان کمال یافته ایستاده اید، عهده دارید که تاجیکستان صاحب استقلال را حفظ نموده با کار و عمل سازنده خود آن را باز هم آباد و پیشرفته گردانید. هر یک نورس و جوان باید عمیقاً درک نماید که تاجیکستان وطن او، خانه مقدس اوست و آبادی آن از زحمت، صداقت و مسئولیت او وابسته می باشد. بار دیگر همه شما دوام دیندگان تاریخ و فرهنگ قدیمه ملت آریایی نژاد تاجیک را با افتخار روز جوانان تبریک گفته به هر یک شما پیش از همه سلامتی، سعادت روزگار، خوشبختی و در کار و فعالیت آبادگرانه اتان به خاطر پیشرفت وطن عزیزمان برار و کامیابی های باز هم بیشتر آرزو می نمایم. بگذار جوانان تاجیکستان همیشه پیش صف علم و معرفت، حامی صلح و ثبات و سازنده امروز و فردای درخشان وطن عزیزمان باشند. روز جوانان تاجیکستان مبارک فرزندان عزیز.